بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، ما در برنامه گذشته یک موضوع بسیار مهمی را آغاز کرده بودیم که مسئله معجزه های آفاقی بود که از دیدگاه دین ما، از دیدگاه اسلام، معجزه ها آیا قابل پذیرش هست یا خیر؟ آیا خداوند متعال برای ما چیزهایی را نشان میدهد که معقول منطقی هست یا خلاف عقل و منطق هست؟ این بحث ما هست. این موضوع را ما در برنامه های گذشته به شکل تفصیلی با نمونه های مختلف خدمت شما عرض کردیم و خلاصش ایست که خداوند متعال در این جهان هیچ چیز برای ما بیان نمی کند، نیافریده است مگر ای که او عقل و منطق سلیم انسان سالم او را میپذیرد. عقل سلیم تمام قوانین الهی را میپذیرد. عقل سلیم تمام شرایع الهی را میپذیرد. عقل سلیم تمام آن چیزهایی که از پیامبران صادر شده است او را میپذیرد. ولی عقل بیمار، عقل ناقص، عقل کفار، اونها در پذیرش این مسائل کفرن و عنادن او را نمیپذیرند. میدونه که حقیقت است ولی به اساس کفر و عناد این را نمیپذیرند، معارضه میکنن. حالی ما بیشتر در مسائل دین دوستان عزیز به یک چیز باید ما متوجه باشیم و ایست که اول به اساسات دین خود باید ما معتقد باشیم. اساسات دین که از جانب خداوند متعال برای ما بیان شده است ما به او باید ایمان داشته باشیم. تزلزل یا شک و تردید در مسائل اساسات دین باید نداشته باشیم. در مسائل معتقدات خود نداشته باشیم. در مسائل ایمانیات نداشته باشیم. باید کاملا یک ذره هم ما باید شک و تردید نداشته باشیم. وقتی که خداوند متعال در سوره بقره می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، از جمله ایمان مؤمنان لا نفرق بین احد من رسله، ما هیچ فرقی نمی کنیم در بین پیامبران خدا. این مسئله چیست؟ مسئله ایمانیات هست. مثلا اگر یک شخصی بگوید که من ایمان دارم بالای پیامبر صلی الله علیه و 100%، ولی بالای موسی علیه السلام 90%، بالای عیسی علیه السلام 80%، این چیز ایمان صحیح نیست که تو بالای یک پیامبر 100% ایمان داشته باشی، پیامبر دیگر 90% یا کم و بیش. لا نفرق بین احد من رسله فی الایمان و العقیده، که در بین هیچ پیغمبرات در ایمان ما فرقی را قائل نیستیم، بلکه همون ایمانی که بالای پیامبر صلی الله علیه و داریم، بالای موسی علیه السلام، بالای عیسی علیه السلام، بالای ابراهیم علیه السلام، بالای همه پیامبران ایمان ما 100% هست. این لا نفرق بین احد من رسله است. اما باز آیه دیگری ما داریم که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات واتینا عیسی ابن مریم البینات وایدناه بروح القدس. تلك فضلنا بعضهم على بعض پیغمبران ما فضیلت دادیم نسبت به بعضی دیگری. میگه این تفاضل در چی هست؟ در مقامات پیغمبران هست. مثلا ما پیغمبران داریم که او رو پیغمبران اولوالعزم میگوین. اولوالعزم من الرسل، رسول صلی الله علیه وسلم یعنی محمد صلی الله علیه وسلم، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، نوح علیه السلام، این از جمله پیامبران اولوالعزم هستند، یعنی در بلندترین مقام قرار دارند و بلندترین مقام رسول صلی الله علیه وسلم هست. این چیز این مسئله تفاضل هست، یعنی برتری یک پیغمبر بالای دیگری. اما لا نفرق بین احد من رسول در مسئله ایمانیات و معتقدات هست. پس هدف ما دوستایی است که در مسائل دین خود ما باید هیچ تردید نداشته باشیم.
در عقیدهتان قوی باشین، در ایمانتان راسخ باشین، در مسائل دینتان و اساسات دینتان باید هیچ شک و تردید نداشته باشین. هیچی هست جمله ایمانیات ما هست. بحثی که خدمت شما عرض میکنیم دوستا، معجزه های آفاقی، یعنی ما در برنامه گذشته هم در رابطه صحبت کردیم. معجزه های پیامبران معجزه مختلفی هست. اکثر معجزه ها حسی بوده که پیغمبر از او صادر شده و مردم رو دیدن، ولی بعضی معجزه هاست که مردم رو ندیدن. مثلا یکی از معجزه های پیامبر علیه السلام او را معجزه معراج میگویند. اسراء و معراج. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. اولین آیه سوره الاسراء. ای حادثه اسراء هست، یعنی رحله ارضیه، یعنی در زبان عربی چی میگه؟ یعنی سفر زمینی که خداوند متعال این معجزه رو برای پیغمبرش داد که مسافت 1 ماه که از مکه تا شام بود، این در چند لحظه از شب پیامبر صلی الله علیه و توسط براق با واسطه جبریل علیه السلام این مسافه را طی نمود پیمود. این یک معجزه شد، معجزه اسراء، که این چی میگوید؟ این معجزه ارضیه یا رحله ارضیه میگوید، یعنی سفر زمینی یا معجزه زمینی که مسافه 1 ماه را پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک بخشی از شب چی کرد؟ انجام داد. که این حقیقت خداوند متعال در آغاز سوره الاسراء بیان نموده است که سبحان الذي اسرى بعبده من المسجد الحرام که در مکه است الى المسجد الاقصى در شام هست. این چیز یعنی چی بود؟ معجزه زمینی بود که خداوند متعال را برای پیغمبرش چی کرد؟ آماده ساخت، مهیا ساخت. در اینجا یک نقطه دیگر هم هست از بابت مسائل علمی، به خاطر تذکیر یادآوری خدمت شما عرض میکنیم که خداوند متعال فرمود الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله. بارکنا یعنی مسجد اقصایی که میگه 4 بر از او رو ما چی کردیم؟ مبارک ساختیم، با برکت ساختیم. چرا؟ به خاطر از اینکه مسجد اقصی یعنی مبعث پیغمبرها هست. اکثر پیغمبرها خداوند متعال در این سرزمین چی کرده است؟ مبعوث نموده است. مسجد اقصی قبله مسلمان ها بود، یعنی قبل از کعبه مسلمان ها طرف مسجد اقصی نماز میخواندن. او هم یکی از از مساجد مسجد حرام هست. لا تشد الرحال الا لثلاث، مسجدی هذا و مسجد الحرام و مسجد الاقصی. این یعنی سفر کردن جایز نیست که به خاطر تخصیص یک مسجد یا مکان یک مسلمان سفر کنه، مگر این 3 مسجد: مسجد نبوی که در مدینه منوره است، مسجد الحرام که در مکه مکرمه است، در اونجا خانه خداست، کعبه است، مسجد الاقصی که در شام هست یا فلسطین امروزی هست. این 3 مساجد برش سفر کردن جایز هست. و فضیلت این 3 مسجد است که یک نماز در مسجد نبوی معادل 1000 نماز هست، یک نماز در مسجد حرام معادل 100,000 نماز است، یک نماز در مسجد اقصی معادل 500 نماز است. این فضیلت است که خداوند متعال برای 3 مسجدها یا این 3 اماکن داده هست. پس خداوند متعال ایره برای ما بیان کرد که الذی بارکنا حوله. چرا مسجد اقصی مبارک است؟ به خاطر از اینکه در اونجا بیشتر پیغمبران مبعوث شده است. سرزمین بعثت پیغمبران هست. این چی شد؟ این معجزه زمینی شد. معجزه دیگری که از مسجد اقصی صورت میگیرد این معراج میگویند. معراج به معنای عروج هست، یعنی بالا رفتن. خداوند متعال در سوره النجم میفرماید آیه 13 و 18: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد رآه نزلة اخرى عند سدرة المنتهى
عندها جنة المأوى اذ یغشی السدرة ما یغشی ما زاغ البصر و ما طغى لقد رأى من آیات ربه الکبری. این آیه که در سوره النجم هست معجزه معراج برای ما بیان نموده است. این آیه که در سوره الاسراء هست معجزه اسراء را برای ما چی کرده است؟ بیان نموده است. پس در یک شب دو معجزه از پیامبر صلی الله علیه و سلم صادر شده است. یکیش معجزه زمینی هست که از مسجد الحرام به مسجد اقصی هست، از مکه به شام هست. این یک معجزه شد. معجزه دومی از مسجد الاقصی به طرف آسمان ها هست، عند سدرة المنتهى. پیامبر صلی الله علیه و سلم از مسجد الاقصی به طرف آسمان ها می روند. آسمان اول، 2، 3، 4، 5، 6، 7. بعد از او چیست؟ بعد از او موضوع سدرة المنتهى بیت المعمور هست، سدرة المنتهى هست. بعد از او ملاقات با خداوند متعال بود. این معجزه پیامبر صلی الله علیه و سلم است که در همین آیت برای ما چی شده است؟ خداوند متعال بیان نموده است. علما میگویند که معراج رحله یا سفر آسمانی بود و از زمین به طرف آسمان پیامبر صلی الله علیه و سلم عروج نمود، سفر نمود که در آسمان ها چی بود؟ سدرة المنتهى بود و بعد از دوباره از اونجا باز برمیگرده. یک در کتاب های سیرت النبوی شما مراجعه بکنین که تفصیل از این ببینین که چی رخ داد و چگونه این معجزه صورت گرفت. در اینجا تقریبا بعضی احادیث خدمت شما عرض میکنیم دوستا. و است که علما میگوین که و حدثت هاتان تعدد آراء العلماء علماء السیر فی زمن رحلت الاسراء والمعراج. حادثه اسراء و معراج چی وقت صورت گرفته است؟ یعنی چی وقت صورت گرفته است؟ زهری در کتابش میگویند که قبل از هجرت به مدینه منوره، یک سال قبل از هجرت به مدینه منوره، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم در سال 13 بعثت، سال 13 بعثت از مکه به مدینه منوره هجرت نمود. یعنی به این معنی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم 53 ساله بود که هجرت نمود. به خاطر از اینکه در 40 سالگی پیغمبر شد، 13 سال در مکه دعوت نمود که می شود 53 سال. بعد از 53 سال پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه منوره هجرت می کند. در مدینه منوره 10 سال دعوت می کند که 10 و 53 63 سال می شود. 63 سال عمر پیامبر صلی الله علیه و سلم بود که بعد از دنیا رحلت نمود. پس حادثه معراج چه وقت رخ داده؟ اسراء و معراج زهری میگویند که قبل از هجرت به 1 سال، یعنی قبل از هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم به 1 سال چی بود؟ این حادثه رخ داده است یا این معجزه رخ داده است. به این معنی است که در سال 12 بعثت که عمر پیامبر صلی الله علیه و سلم 52 ساله بوده و این حادثه بعد از کدام واقعات صورت گرفته؟ چه واقعات در مکه صورت گرفت و چی وضعیت بالای پیامبر صلی الله علیه و سلم آمد که خداوند متعال این سفر برایش مهیا ساخت؟ در مکه چی وضعیتی بود؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم در چه حالتی قرار داشت؟ روایت مختلفی است. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم از طائف برگشت، به طائف رفت. در مکه تقریبا شبه مایوس شده بود که این اهل مکه انسانهای جاهل، عنید، حسود، سنگدل هستند، دعوت مرا نمیپذیرند، جز همون مجموعه کوچک مسلمانان دیگه هر روز اونها عنادشان، دشمنیشان، اذیتشان بالای پیامبر صلی الله علیه و سلم، بالای مسلمانان بیشتر میشد. اما بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم از مکه بیرون شد، طرف طائف رفت و چی کرد؟ در ذهنش آمد که شاید اهل طائف دعوت مرا بپذیرند. وقتی که به طائف رفت، در اونجا وضعیت از بد بدتر شد. اهل طائف پیامبر صلی الله علیه و سلم را
سنگسار کردن، خون مبارکشان از پاهایشان جاری شد و مایوس برگشت پیامبر صلی الله علیه و به جای از اینکه به امید از اهل طایف برگشته باشد، مایوس شد از اونها هم. چرا؟ به خاطر که از اونها چیزی بدتری را دیدن از چیزی که توقع داشت. پیامبر صلی الله علیه و توقع داشت که شاید اونها مرا استقبال بکنن، اهل طایف هستن، دعوت مرا بپذیرن، ولی نپذیرفتن. پیامبر صلی الله علیه و با سنگ و چوب زدن استقبال کردن. میگه واقعه مشهورش هموست که میگه پیامبر صلی الله علیه و وقتی که از اهل طایف برگشت، فرشته کوها آمد گفت که یا محمد، ما از جانب خداوند آمدیم، اگر خواسته باش که اهل طایف در بین دو کوه هلاک بسازیم، یعنی اونها را هلاک بسازیم بین الاخشبین، یعنی طایف در بین دو کوه قرار داشت. وقتی که فرشته کوه آمد، چرا که فرشتگان خیلی مخلوق بزرگ خداوند هستند، میتونست که اهل طایف دو کوه را بگیره و اونها را زیر و زبر بسازه، یعنی هلاک بسازه قوم. پیامبر صلی الله علیه و چی میگوید؟ میگن نخیر، من پیغمبر رحمت هستم، من پیغمبر هلاکت نیستم که بالای قوم خود دعای هلاکت بکنم و اونها از بین بروند. من پیغمبر هدایت هستم، پیغمبر رحمت هستم. لعل الله یخرج من اصلابهم من یعبد الله وحده ولا یشرک به شیئا. اگه اینها جاهل هستند، اینها نادان هستند، اینها نمیفهمند، مرضیت کردن، شاید از نسلهای اونها کسان بیرون شوند که اونها موحدین هستند، پرستش خدا را میکنن و شرک دوری میورزن. همون شد که پیامبر صلی الله علیه و فرشته را جواب داد که نه خیر، من نمیخوام که اهل طایف هلاک شوند. اون بود که خداوند متعال از اهل طایف بزرگترین صحابه را چی کردن؟ بیرون ساخت. صحابه بسیار بزرگی بود که از اهل طایف بیرون شد به اساس دعای پیغمبر علیه السلام. این چی بود؟ یعنی یک رأی بود که حادثه اسراء و معراج بعد از واقعه طایف چی شده؟ این صورت گرفته هست. و همچنان روایت دیگر است که در شب 27 ماه رجب سال 12 بعثت این حادثه رخ داده است. در ماه رجب، یعنی ماه رجب که بعد از شعبان میاد، بعد از رمضان میاد، و ماه رجب بعد از قبل از جمادی الثانی است یا جمادی الاخر هست، بعد از رجب میاد، بعد از شعبان و رمضان. حادثه اسراء و معراج در شب 27 ماه رجب سال 12 صورت گرفته است و تقریبا بازده رابطه تفصیلات زیادی هست، چون که برنامه با پایان رسیده است. این انشاءالله در برنامه های آینده خدمت شما عرض میکنیم. خلاصش شد که از بعضی پیغمبران معجزه های آفاقی صورت گرفته هست که کسی او را ندیدن، ولی این واقعه یا این معجزه صورت گرفته که این معجزه را به نام معجزه اسراء و معراج یاد میکنن که صورت گرفت و در بیداری بود، نه در خواب. بعضی میگن که در خواب این صورت گرفته، نه خیر، در خواب نبوده بلکه در بیداری بوده. انشاءالله این موضوع را در برنامه آینده دنبال میکنیم. با امید از اینکه بهره برده باشین. کوشش کنین دوستان عزیز که به اساسات دینتان پابند باشین، استوار باشین و تزلزل یا شک و تردید نداشته باشین، چرا که خطر به ایمان و عقیده ما اگر در مسائل دین ما تزلزل و شک داشته باشیم. خداوند متعال ما شما را توفیق نصیب بکنه تا اعمال نیک را انجام بدیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.